همونطور که ملاحظه شد لیفت کامل صورت با صورت اپروچ ترکیبی به روش اندوسکوپی و اوپن در ناحیه همراه پیشانی همچنین در ناحیه میت فیس و گردن انجام شد با تایتنینگ و کشیدگی عضلات صورت، تزریق چربی و نورافت و جوانسازی در ناحیه دست و روش تزریق چربی که نتیجه کار رو ملاحظه. کننده عزیزمون هستن که حدود 45 روز هستش که از جراحی لیفت کامل صورتشون به همراه بلفاپلاستی برای پلک پایین که برشون انجام دادیم میگذره و شما نتیجه کار رو بعد از 45 روز مشاهده میکنید. عزیزم راضی بودین؟ بله ممنون. خیلی ممنون. متشکرم.